وای پسر. وای پاشو. پا میشی یه باز لهت کنم. پاشو کلاش. وایسا نفله. درست راه برو ببرم دفتر. برو برو. آوردمش قربان. خیلی زیاده روی نکردین؟ نه قربان، داره ادا در میاره، فیلمشه. بشین. قربان چی بهت گفت پسر؟ بشین بتمرگ. بخور بخور. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ ما پلیس هم آدمی، ما هم دل داریم. تو برو. قبل اینکه اینو ببینم نمیدونستم برای چی اینجایی، ولی اینو که دیدم از همه چی سر در آوردم. البته تور تو خیلی خوب انداختی، ماهی هم گرفتی، ولی خبر نداری که بابای این ماهی یه کوسه است. با یه حرکت میتونه از زندگیت ساقطت کنه. جوون آینده ما هستن. شماها آینده روشنی دارید. برای چی با خودتون این کارو میکنید؟ الان سن این کار است؟ بخون، بنویس، امتحاناتو پاس کن، آینده‌تو بساز. چه لزومی به این غلط ها هست؟ کسی که درسش خوب باشه دولت خودش استخدامش میکنه. حرفای منو میفهمی؟ دیگه لازم نبود همچین ریسکی کنی. اونایی که انداختنت زندان دستور دادن آزادت کنی. میدونی دستورشون چقدر اهمیت داره؟ حتما خود دیگه فهمیدی. برات بهتره که دیگه دور و بر اون خونه پیدات نشه. من این پرونده رو میذارم به حساب اولین و آخرین اشتباه تو، همینجا میبندمش. اینطوری خوبه دیگه نه؟ دیگه برو یه زندگی جدید برای خودت بساز. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.